یه دو سه تا نکته تکمیلی رو میخواستم بگم. خب هر دو تا اثری که اتفاقا دیدیم در واقع یه جورایی پرنده درش مورد توجه بود، مورد توجه قرار گرفته بودش. بله نه میدونم، نه میگم در واقع حالا حسب اتفاق هم بخوایم بگیم پرنده درش کانون توجه بودش. و تأکیدی هم که داشتن جناب آقای بیکی و دوستشون این که همکارشون این که یک مطالعه تاریخی و منسجمی رو راجع به تاریخچه‌ای که میتونسته در ارتباط با پرنده در هنر ایران وجود داشته باشه، ترکیبش با خط و نقاشی، همه اینها. من یه نکته تکمیلی خواستم بگم. خیلی خوبه ما هر کاری رو که میخوایم خلق کنیم یک نگاه جدی، خیلی جدی به آثار پیشینیان داشته باشیم. من این نمونهش رو مثلا میخوام بگم. خب قدیمی ترین زیراندازهایی که درشون از نقش پرنده در ساده ترین و خیلی گویا و خیلی روان و بسیار چشم نم‌آور استفاده شده به سده 4 تا 5 پیش از میلاد برمیگرده که پرنده رو در خیلی شکل ساده که اولین هویت‌های بندهای اسلیمی هم بوده، یعنی با بندهای اسلیمی بسیار ساده پرنده‌های بسیار زیبایی رو روی نمد درست کردن. منتها نه با تکنیک نمد، بلکه روی نمد با دوخت پرنده‌های بسیار زیبایی رو درست کردن. همون جایی که پازیلیک پیدا شده، در همون گور 5. خود پازیلیک هم یه خورده جدی‌تر نگاه کنیم به هر جهت پرنده نیست، ولی بال پرنده بر روی اون شیربال‌ها یا شیردال‌ها کاملا مشهوده و یک پیشینه خیلی جدی رو برای پرنده در حضور در صحنه به اصطلاح زیراندازهای ما برامون تجلی میبخشه و این خیلی نکته مهمی هستش. و ادامش بیایم ببینیم مثلا در دوره مثلا اشکانیان، در دوره ساسانیان، همینطور بیایم جلوتر از قدیمی ترین نمونه ها هر کدوم جلوه پرنده یا به صورت مستقیم یا غیر مستقیم چگونه بوده، جنبندی اینا یک چیزی رو من ازش دریافت میکنم و میخوام پیوند بدم به عرصه امروز در حوزه هنر. اینکه در گذشته خیلی سعی میکردن در ساده ترین، در بی دغدغه ترین، روان ترین شکل ممکن هر چیزی که در تصورشون بوده و فکر میکردن رو بیان کنن. این در نمونه های تاریخی بسیار بسیار مشهوده، پیچیدگی نداره، شاید نیازی به خیلی توضیحی وجود نداشته باشه. حتی در دوران خیلی بیام جدیدتر برسیم به دوره صفویه هم که خیلی مضامین ادبی و اسطوره‌ای در هنر پارچه بافی، در انواع هنرهای بافندگی غلبه پیدا میکنه، از جمله فرش. دوران بسیار ساده است، از پیچیده کردن سعی میکنن که پرهیز کنن، ساده بتونن روان ارتباط خودشون رو با مخاطب خودشون برقرار کنن. اتفاقا دوره‌ای که ما الان هستیم، دوره معاصر، همین دوره‌ای که ما الان هستیم، تاکید میکنم همین 5-6 سال گذشته، قدیمی ترش هم نه. اگر ما به این باور برسیم که خب این 2 نظریه است در دنیا، آیا هنر فرش مثلا در ادامه مکتب برلین بگیم یک حلقه از زنجیره جهانی هنرهاست، همه هنرها به هم وصلن، فرش هم بهشون وصله، یا در مکتب مثلا وین بخوایم بگیم نه این مستقله. اگر اون رو بپذیریم که به نظر من باید بپذیریم، ما وقتی برای فرش یک اثری رو خلق میکنیم نمیتونیم نسبت به جریانات هنر در دنیا بی تفاوت باشیم. یک ارتباط منطقی در تجاری ترین شکل ممکنش هم باید به این توجه داشته باشیم. نمیتونیم بگیم در عرصه سینما و نمایش چه اتفاقی در دنیا میفته به من ربطی نداره، من کارم فرش، من کاری ندارم. نمیتونم بگم در حوزه نقاشی چه اتفاقی یا در حوزه عکاسی، گرافیک، حجم و مجسمه سازی اصلا به من ربطی نداره، من کارم فرش. اگر بپذیرم که فرش هم میتونه حلقه از حلقه گسترده هنرهای جهانی باشه، هرچی هم که بخوام ابداع کنم، راجبش صحبت کنم، باید به اینهام توجه کنم. مثلا در سینما شاید برای 10 سال 12 سال پیش یه فیلمی درست میشد به نام هری پاتر، نام ارباب حلقه ها، با اون پیچیدگی ها، خیلی مسائلی که ولی خب الان تو این 4-5 سال گذشته سینمای دنیا به چه سمتی داره میره، نمایش در دنیا به چه سمتی داره میره، نمیدونم عکاسی، در حوزه عکاسی، نقاشی، اصولا جریان هنر، موسیقی، آیا هنوز برای مثلا 10 سال پیش موسیقی متالیکا باید بیاد، چی باید بیاد، موسیقی چه جریانی رو داشته، در هنر ایران چه اتفاقی داره میفته.
در ادبیات ما دوره ساده نویسی، روان نویسی، ارتباط خیلی سریع. دیگه متنی مثل سعید نفیسی که من واقعا تمام قد به خاک میافتم در مقابلش، چه متن سنگین و زیبایی است، ولی الان دیگه کتاب ها از طریق هر کسی که بخواد نوشته بشه در ساده ترین شکل، میخوام بگم حتی ویراستارها در ویراستاری خودشون خیلی دیگه کوتاه میان، میگم متن‌ها رو بذاریم اون نویسنده اون جوری که دوست داشته ساده ترین شکل، اون چیزی که نیتش بوده بنویسه و منتقل بشه، دیگه خودمون رو در خم و چم خیلی مسائل نذاریم. دوره ساده نویسی، ساده فکر کردن و ارتباط ساده است. برای همین من فکر میکنم اگر ما تصمیم میگیریم یک اثری رو خلق کنیم، در قالب فرش هستش، در هر چیزی که داریم فکر میکنیم، چه در اون حالت که خیلی آرتیستیک و هنری بخوایم فکر کنیم، چه در اون جایی که میخوایم به جنبه‌های بازار و تجارت فکر کنیم، به این مسائل توجه داشته باشیم. نمیتونیم به جریانات هنر در دنیا کاملا بی توجه باشیم. در تجاری ترین شکل ممکنش از نقطه نظر من ما خیلی داریم خودساخته و خودخواهانه معیارهامون رو تعریف میکنیم. اگه میخوایم خیلی به دنبال بازار باشیم، همونطور که آقای بگی اشاره کردن، ما واقعا بدون پول نمیتونیم، باید میتونیم فرشمون رو بفروشیم دیگه. آخه نفروشیم که نمیتونیم شما کار بعدی رو بیاریم. خب ما هر جوری فکر کنیم، بخوایم به بازار نگاه کنیم، باید تمام هم و غممون، تمام فکرمون این باشه که جریانات هنر در دنیا به چه شکله. اگر روایتی پشت این فرش هستش، اون روایت آیا میتونه حداقل با 30% بیننده هایی که اینجا هستن یک ارتباط راحت و روان برقرار کنه؟ این ارتباط چه از نظر مضمونه، چه از نظر رنگ، چه از نظر طرح، هر چی جزئیاتش. مصداقی از مثلا عیسی بهادری، کار شکار چرخ، کارهایی که مثلا در دهه‌های 20 و 30 و 40 دیگه اوجشون بود انجام میشه، یه مروری با اونام داشته باشیم. اونها هم در زمان خودشون فکر نکنیم، من این رو به طور جدی میگم، فکر کنیم یک اسم بزرگی رو بیاریم، عیسی بهادری که واقعا یکی از اسطوره‌های طراحی بوده. هر کاری که ما از عیسی بهادری ببینیم، هر کاری که از اماغلی ببینیم، هر کاری که از ارجمند ببینیم، اسم و مارک هم داشته باشه، وای عجب شاهکاریه. اصلا اینطور نیست. یه خورده جسورانه نگاه کنید، شاید اونها هم در زمان خودشون یه خورده اشتباه کرده باشن. همه کارها که همه هنرمندا اوج و فرود دارن، یه وقت در اوجن، یه وقت در فروده. کارهای اواخر عمر 10 سال آخر علیخان اماغلی تجاری ترین کارهای درجه 3 و 4 بود که میتونست در خراسان به اصطلاح بافته بشه. خب من میگم به این جریانات یه توجه جدی داشته باشیم، تحلیل های خودمون، برداشت های خودمون رو اگر در یه مسیر تاریخی داریم الهام میگیریم از خط، از نقاشی، اینها رو یه خورده دقیق تر ببینیم. خطهایی که نشون داده شد چقدر خطهای زیبایی بود، بسیار زیبا بود، چقدر ساده و روان با کمترین رنگ ارتباط برقرار میکرد، با دو رنگ سفید و سیاه دیگه، یه خطاطی ساده بود. چقدر خوب ما میتونستیم ارتباط برقرار کنیم. حالا یه پیشنهاد میکنم من به شما برای کار شما، بیایم این یه ورژن خیلی جالبه، یک ایده خیلی در نوع خودش به هر جهت روش فکر شده، کار شده، همین رو پرنده ها رو بیایم با الهام از اون روایت ساده در اجرا یه بارم اونجوری اجرا کنن با نظارت شما و خانم رشیدی. سال آینده در یک رویداد دیگه این رو بیایم 60% نزدیکش کنیم به همون شیوه هایی که در خط و نقاشی تاریخی ما بوده، با زبان ساده خیلی راحت بتونیم ببینیم، نیاز نباشه بخوایم راجع به بخش های مختلفش پوزیتیو نگاتیو کنیم و توضیح بدیم، در ساده ترین شکل ممکن ببینیم چجوری میتونیم. و همه این دوستانی که اینجا هستن این رو به خاطر بسپارن، بعد بیایم اونو ببینیم. اینو فقط به این خاطر میگم، چون توجه جدی باید به بازار داشته باشیم. دنیای ساده است، راحت ارتباط برقرار کردن، پیچیدگی ها دیگه رفته کنار. در صنعت هم همینطور هستش. من تقاضا میکنم دوستان به این مسائل توجه داشته باشن، چه در اون حالت خیلی آرتیستیک و هنریش، چه در حالت خیلی تجاریش. اما در هر حال دارم میگم زحمتی که روی این کشیده شده، شما خانم رشیدی و دوستانی که در گروه رایمون کار کردن و کاری که آقای پورجهان انجام دادن، به هر جهت یک فکر، یک ایده است. هر فکر و ایده از نگاه هنری حتما شک نداشته باشیم قابل تحسینه. هر کس در این اوضاع و احوال فکری داشته باشه، کاری برای فرش انجام بده، از هر جهت بگیم قابل تقدیره. ولی حالا
نظر آقای پورجهان به شکلی بود، تعبیراتی داشتن، هر کدوم از این دوستان به یک شکلی، و این برمیگرده به بخشش به علایق و دلبستگی های ما. من مثلا هر دو اینها رو از یه جهت خیلی تحسین میکنم، خیلی دوستشون دارم، بسیار زیبان. از یه جهت اگر بگن که ژول تو مثلا اینا رو بخوای بفروشی چجوری بهشون نگاه میکنی، نگاه تجاری، خب اون یه داستان دیگه میشه، یه سناریوی دیگه میشه، بس برمیگرد. ولی از نگاه آرتیستیک هنری به خصوص این چیزی که اینجاست با اون که تو اون تصویر دیدیم خیلی فرق میکنه، به خصوص کار آقای پورجهان. من از هر دو بزرگوار تشکر میکنم، انشالله که همیشه موفق و برقرار باشید. خیلی متشکرم، سپاسگزارم. چون اشاره شد به فرش استاد بهادری، یادمون نباید بره که ما در واقع در آغاز قرن اخیر جریان جدی رو در احیای هنرهای میشه گفت از یاد رفته داشتیم، جریانی که در نهایت به مسئله به اسم موزه هنر ملی ختم شد که امروز همین فرشی که دوستان نشون دادن، پیشنهاد می‌کنم دوستان ندیدن کار آقای بهادری رو میشه رفت در موزه هنر ملی ببینید. میدونید در خیابان بهارستان در ارشاد قرار گرفته. خب به حال این گروه مثل طاهرزاده بهزاد، مثل عیسی بهادری، اینها کوشیدند تا در آغاز دوره پهلوی یک جریان، یک نهضتی رو ایجاد کنن که هم نقش‌مایه‌ها، هم تکنیک‌ها، هم هنرهایی که به نوعی تو دسته‌بندی هنرهای صناعی و هنرهای سنتی قرار میگیره به نوعی بازسازی بشه، به نوعی همگام بشه با جریانات زمانه. هرچند که خب همونطور که استاد ژول هم گفتن الزاماً هر کاری که شده نمیتونه کار درجه یک یا تاثیرگذاری، ولی به هر حال جریانی که نمیشه نادیده گرفت و جریانی که طاهرزاده بهزاد و بهادری داشتن به خصوص روی احیای هنرهای سنتی و نقش‌مایه‌های سنتی و مکانیزم تصویرگری ایرانی که در پایان قاجار داشته از دست میرفته و در آغاز پهلوی کوشش میشه که دوباره بازسازی بشه، به هر حال به یک بیان جدیدی میرسه و نمیشه نادیده گرفت. خیلی متشکرم آقای ژوله. تا اینجا بیشتر نگاه آقای ژوله منعطف بود به کمپوزیشن اصلی کار و فشردگی و حالا اون خلوتی که میتونست داشته باشه، صفا و شأنی که فکر میکنم تو این بخش میتونیم در خدمت جناب خوشگفتار باشیم، چون که به هر روی طراحی دیروز هم صحبت خوبی داشتن، تشریف بیارن و ما یکم از نظر طراحی سنتی در خدمتشون باشیم. متشکرم ازت. بسم الله الرحمن الرحیم. من خیلی یواشم. یه ذره به خاطر ما چشم. جلوتر تشریف بیارید. من اول خواهش میکنم که از آقایون و خانم‌ها طراح این فرش رو و فرش‌های پورجهان رو و ایده پردازش رو تشویق بکنن. خانم رشیدی کجا رفتن؟ من نمیبینمشون. خانم رشیدی، من تحسین میکنم جناب آقای محمد بیگی رو و خانم رشیدی رو ابتداً برای این فرش و طراحی این فرش. ببینید ما تو موضوع طراحی یک نکاتی رو داریم، نه اینکه این فرش بی عیب باشه از نظر طراحی و قاعده های طراحی، اما دوستان در موضوع فرش و طراحی فرش تا بدعتی انجام نشود کار یونیک و کار جدیدی ایجاد نخواهد شد. اینکه ما صرفاً بیایم پایبند باشیم به سنت ها و بخوایم همه طراحی فرش رو منحصر بکنیم به قالب های اصیل طراحی فرش، ما نمیتونیم جایگاه خودمون رو در بازارهای جهانی بازیابی کنیم و پیدا کنیم. قطعاً شما بدونید باید یک نوآوری، یک بدعت، یک جسارت و خلاصه یه زرنگ بازی باشه تا ما بتونیم یه حرفی برای گفتن داشته باشیم و محلی از اعراب داشته باشیم. من فقط یک نکته رو در خصوص فرش های محمد بیگی میخوام عرض کنم. من سعی میکنم تو این چند روز هر روزی که قسمت شد و حال روحیم مزازیم به مزاج داد و خدمتتون بودم یه نکته بیشتر نگم. من فکر میکنم که خانم رشیدی اگر شما بیایید این فرش رو در مبحث وحدت و کثرت یه مقداری به قول ما طراحا ناخوناشو بگیرید و معلوم باشه از کجا کثرت شروع میشه و به وحدت ختم میشه، شما وحدت رو خیلی خوب رعایت کردید، دستتون درد نکنه، دست مریضات. اما این رو اگر با این بازی با رنگی کردید، با این سبکی که با نور پردازی کردید، اگر بتونید کثرتش رو هم برقرار بکنید و برسید به این نقطه وحدت، ببینید این کاری که شما کردید یک اقتباسی هست از صنعت شیشه جوش.
شیشه جوش یه صنعتی هست در خیلی قدیم بوده و با حرارت دادن به شیشه یه اشکالی رو ایجاد می‌کردن و یک نور پردازی در شیشه ایجاد می‌شده که برای شیشه‌های تزئینی معمولاً به کار می‌بردن. خیلی قدیم، البته شاید کمتر الان صحبتی از این موضوع باشه. من فقط نکته‌ای که در خصوص این فرش میگم همین هست. شما اگر این موضوع کثرت و وحدت رو بیشتر بتونید توش اعمال کنید و بیشتر رعایت کنید، این فرش به خودی خود، دوستان این فرش از نظر مواد اولیه و متریال از نفیسترین مواد اولیه درش استفاده شده. یعنی نفاستی که مواد اولیه این فرش داره شما در هیچ کجای دنیا نمیتونید پیدا کنید. بهترین رنگ رزی در این فرش اعمال شده. زحمتی که برای بافت این فرش کشیده شده چندین برابر فرش هایی است که به صورت روتین داره توی ایران تولید میشه. این فرش رو شما یه نگاه معمولی و سطحی بهش نکنید. اگر بتونید پشتش رو بکنید و بتونید زوم کنید ببینید که چه ظرافتی در طراحی این فرش اعمال شده، واقعا به دست پدید آورندش و طراحش مریزاد میگید. من بازم خواهش میکنم که آقای محمد بیگی و خانم رشیدی رو تشویق بفرمایید. نکته در مورد آقای پورجهان. پورجهان خیلی دو قسمت میکنیم حتما. خب آقای دکتر کشاورز دوست عزیز من که استاد دانشگاه هستن، خودشون در جوانی اصلا تزشون روی فرش ایران بوده، فرش تصویری، میتونن که به حال یک نگرش تازه رو ما بدن از چشم انداز یک در واقع رویکرد یا تئوری میتونه آکادمیک باشه برای ما. ممنون. اول سلام عرض میکنم خدمت همه حاضران گرامی، خسته نباشید میگم بهتون. بحث‌های خوبی شد، از هنرمندان عزیزی که این فرش‌ها رو تولید و تهیه کردن تشکر میکنیم. من سعی میکنم دیدگاهی که دیروز داشتیم در دسته‌بندی آثاری که داره اینجا ارائه میشه و روز پنجشنبه هم خب مبنای بحثم خواهد بود، این فرش‌ها رو تجزیه و تحلیل بکنم. ببینید وقتی که مدرنیته وارد ایران میشه، پاسخ‌هایی که هنرمندای ایرانی به مدرنیته میدن متنوع بوده. یکی از پاسخ‌هایی که در واقع داده شده، آقای معتقدی عزیزم بهش اشاره کردن، رویکرد احیا هستش. خیلی جالبه که اتفاقاتی که مدرنیته در اروپا رقم میزنه در ایران هم رقم میخوره. یعنی همین احیا رو ما تو قرن 19 تو اروپا داشتیم. یعنی افراد، هنرمندان و روشنفکرانی که فکر میکردن در جریان مدرنیته چیزی از دست رفته و ما حالا باید بازگشت بکنیم به یک دوران کهنی که اون چیزها رو از دست دادیم. در ایران هم تقریبا از همون اواخر دوره قاجار شروع میشه، ولی دوره پهلوی دوره احیا و بازگشته. خیلی جالب هستش که تو این دوره‌های احیا و بازگشت، چون احساس ترسی وجود داره در جوامع و فرهنگ‌ها که دارن از دست میدن، طراحان و هنرمندان شروع میکنن طرح‌هایی رو زدن که درش همه چیز از گذشته وجود داشته باشه. یعنی اون ترس باعث میشود که هنرمندان این دوره‌ها سعی کنن هر چیزی که تو گذشته است رو تو طرحشون بیارن، چیزی رو از دست ندن اصطلاحاً. این ترس رو شما در کارهای هنرمندانی که تو هنرستان اصفهان بودن هم میبینید. توی کارهای استادان اون دوره هم دارید میبینید که فرش ارجایی هم به اون بحث داشته، طبق صحبتی که شما فرمودید. ما در اروپا 2 مکتب داریم در قرن 20 و در واقع اوایل قرن 20 به تدریج، آرت نوو و آرت دکو. ویژگی اصلی این 2 مکتب و سبک تجملگرایی هستش و تزئینات بسیار زیاد. یعنی شما میبینید توی مبلمان، توی تزئینات، توی پارچه‌ها و به خصوص آثار دکوراتیوی که توی این 2 مکتب آرت نوو و آرت دکو ساخته میشه، این تزئینگرایی شدید رو شما میتونید مشاهده بکنید. تقریبا همون جریان مشابهش در این فرش‌ها اتفاق افتاده، یعنی تزئین بسیار زیاد و این حاصل اون مکتبی هستش که یا اون ترس اجتماعی، ترس فرهنگی هستش که معمولا بعد از مدرنیته در جوامعی که مدرنیته واردشون میشه اتفاق میفته. در واقع در اینجا اتفاقی که میفته اینه که نوگرایی مدرنیته رو ما داریم، مثل همون اتفاقی در فرش‌های عسلی دیروز بود. یعنی اون اشتیاق به نو بودن، اشتیاق متفاوت بودن، اون ارزش مدرنیته که نو بودن و متفاوت بودن رو داریم. اما چیزی که اینجا اضافه شده در
این نوع فرش‌ها که در واقع یک نمونه از یک جریان در واقع فرش معاصرم هست، اینه که اون به جای حالا مفاهیم یا ایده ها تزیینات ترکیب میشن با اون ایده نو شدن. بنابراین این فرش از نظر من میره در رسته و دسته کارهای مثل آرت دکو، آرت نوو قرار میگیره. ویژگی اصلیشون تزیین‌گراییه. دلیل اصلیش همون بود که گفتم، ورود مدرنیته، اما در واقع رشد طبقه جدید اجتماعی که معمولا بازرگانان هستن و ثروتمندان هستن به عنوان حامیان جدید برای آثار هنری هم دلیلی دیگر برای رشد این نوع آثار. نمونه مشابهش توی دوره روکوکو در اروپا اتفاق میفته. وقتی حامیان هنر تغییر میکنن، یعنی میشن بازرگان ها و طبقه نوظهوری که معمولا ثروتمند هستن، از آثاری در واقع حمایت میکنن که بتونه اون ثروت و شکوه و در واقع اون مال و اموالی که دارن رو به نمایش بگذاره. از این جهت هم از طبق صحبت‌های استادم از متریال بسیار عالی تشکیل شده و این داره اون ثروت و عظمت مصرف کننده این یا مخاطبین رو میخواد نشون بده. در واقع تلاشی هم شده که مفهوم درش بیاد که من تشکر میکنم از صحبتایی که در پایین انجام شد. خیلی متشکرم. سپاسگزارم. خب خیلی جالب رفتیم سمت طراحی صنعتی، پس ما در خدمت شما هستیم که نقطه نظر شما رو بدونیم. خب بازم سلام. قبل از هر چیز من تشکر میکنم، خیلی ممنونم. بازم طبق حرف قبلیم جسارت میکنم اظهار ادب نشه و خدای نکرده از بابت اینکه طرح شما خب یه طرح فرش در مورد تو حوزه فرش باید بررسی بشه، قطعا مسائل مختلف خودش رو خواهد داشت. من از بابت دیدگاه طراحی محصول دارم به این نگاه میکنم. خب حق بدید که بالاخره یه کسایی هم هستن مثل من بی سواد. عرضم به حضور شما، شاید من حالا از یه مقدار تکمیلی صحبت دوستان عزیزمون رو از بابت اینکه ما تو محصول در واقع یه جمله رو من دیروز گفتم که اینکه ما محصول باید چجوری بهش نگاه بکنیم. نگاه کنید یه وقت هست این تابلو فرشه، من تابلو رو باز از همون دیدگاهی که گفتم از لحاظ زیبایی شناسی من یک چیزی رو میبینم خوشم میاد زیباست و خب دائم بهش خیره نمیشم. مثلا من یه تابلو نقاشی که خیلی هم خوشم بیاد 1 ساعت نگاهش میکنم، 2 ساعت دیگه 24 ساعت اگه جلوی چشم باشه مثل همون چیزی که هست به مرور زمان میره به سمت اینکه دیگه حالا یا دلزده میشم یا اینکه طبیعی عادی بشه. یه خصوصیتی که حالا من خواهش میکنم اساتید فرش اینجا هستن حتما اینو به من بگن، منم تکمیل میکنم دیدگاهم رو در موردش. به نظر من فرش یه گونه‌ای بود در عین حالی که رنگ قرمز داشت و نقوشی داشتش که توش یک گونه‌ای بودش که مثلا یه طرح بود، اگه نگاش میکردی میدیدیش، اما انگار یه جوری هم بود که نباید میدیدیش. چرا؟ چون این فرش قرار زیر پا باشه. من اینو میذاشتم زیر پا، اگر میخواستم همیشه ببینمش انگار که مثلا فرض کنید با بچه‌م نشستم سفره انداختم هی دارم فرشو میبینم، هی دوباره برمیگردم روی سفره دوباره هی فرشو میبینم، هی دوباره برمیگردم هی چشم میچرخه. هی قرار نیستش که شما الان تو خونه‌هاتون فرش هست، اگه قرار باشه فرش مثلا رنگ فسفوری باشه، مثلا یه رنگ جیغی باشه که هی چش شما رو به خودش بکشه، قاعدتا شما اگه اون فرش زیر پا باشه اذیت میشید. چون از لحاظ محصول عمل کردی دارم عرض میکنم. اما اگر نه تابلو نقاشی باشه این اصلا این قاعده اصلا نیست، از این چیزی که دارم میگم نیست. لذا این مسئله خیلی مهمه. اگر من گفتم این رو به عنوان تابلو فرش ببینم رو چشم میذارم، اما اگه به عنوان محصول ببینم یه اشکالی که میتونم بهش بگیرم اینه که چش منو هی به خودش جلب میکنه و به خاطر رنگ‌های خیلی قشنگی که داره اتفاقا مثل طاووسه، اما اون طاووس همیشه چش منو دنبال خودش میکشه. نه همینه، چون رنگ‌های نه این اتفاقا همون قضیه است، عادی میشه ها، ولی به مرور زمان هی داره خودشو میکنه اینجوری چش آدم پر میزنه، هی اینطوری میشه، هی اینجوری هی چیز میکنه، هی انگار مثل پینگ استانابش میگن پینگ پونگی میشه، چش آدم هی میخواد روش وایسه بعد میره روی چیز دیگه. لذا فکر میکنم فرش اولین نکتهش این هستش که باشه و نباشه، یعنی انگار بک‌گراند خونه است، زمینه خونه هستش. از این نظر به نظرم میرسه که یه مقدار رنگ‌ها شاید میتونه این مسئله رو ایجاد بکنه. از لحاظ بصری خیلی قشنگه، واقعا زیباست، یعنی یه تابلو بسیار زیباییه، خصوصا حالا با اون توصیفاتی که دوستان گفتن خیلی واسه من قشنگتر میشه. یه چیزی رو میخواستم بگم، حالا باز اساتید اینجا هستن، شاید نکنید توی نقاشی توی فرش ما
کوچکترین جزئی که داریم که بهش میگیم پیکسل، ما توی فرش داریم بهش میگیم گره. این که طراح فرش ایرانی یا قدیم می اومده از یک تصویر رو ابستره می‌کرده، خلاصه می‌کرده، حالا به اصطلاح غربیش مینیمال می‌کرده، تبدیل می‌شده به یک تصویر. یعنی اون پرنده رو خلاصه می‌کرده روی تصویری می‌ذاشته. من اینجوری حس می‌کنم همون فلسفه مینیمالیسمه. یعنی می‌خواسته از اون جزئیات پرهیز کنه، نه اینکه نمیتونسته. اون میتونسته شاید یه پرنده رو اگر توی مثلا یه وجب، نه بله میتونسته توی 10 وجب با جزئیاتش اون رو طرح کنه رو فرشش، ولی هیچ وقت این کارو نمی‌کرده. میومده سادهش می‌کرده. چرا؟ چون وقتی شما داری نگاه می‌کنی اون جزئیات شاید نمی‌خوای، مثلا اون فضایی که هست می‌خواد خیلی سریع تو چش آدم دیده بشه. من در واقع تصورم از اون طرح‌های ابستره تو فرش‌ها یه مقدار این هستش. فکر می‌کنم شاید مثلا توی یه همچین تابلوی بسیار بسیار بدیع و بسیار زیبایی که هست، مثل اثر جناب فرشچیان، یعنی یه تابلوی بسیار فاخره با اون جزئیاتی که هست. حالا بگذاریم که اگر باید چش توش چجوری بچرخه، یعنی توش یک گردش چشمی داشته باشه. من سعی کردم همچین گردشی پیدا کنم، ولی چون فرشه قاعدتا تو اون شمسه وسط بیشتر اصلا متمرکز میشه، ولی اون جزئیات شاید تو اون فرش باید انقدر ابستره باشه که خلاصه سریع از روش رد بشه. بازم همون برمیگرده به فلسفه عمل کردیش از نظر بنده. ببخشید من بازم میگم از دیدگاه طراحی محصولی دارم نگاه میکنم. یعنی اگه شما روش بنشینی میخوای که سریع چشت روی این فضا گردش بکنه، لذا اون فلسفه‌ای بوده که این کارو میکرد. بازم خیلی لذت میبرم از این، من واقعا دوستش دارم، خیلی قشنگه. منتها نکته‌ای که عرض کردم از بابت تکمیل این هست. انشالله که طرح‌های بهتر از شما ببینیم. خیلی ممنونم. جناب دیگه اگر نکته‌ای هست بفرمایید. بله، من فکر میکنم یه جمله بگم. بله اون طرف وایسم. آقای دکتر ژوله، فقط یه توضیح بدم. این طرح مال 10 سال پیشه، یعنی فرش دستباف از زمان طراحی تا الان 10 سال، حداقل برای ما که اینجوری بوده. من نقدایی که بهم شد میپذیرم از سمت دکتر، درست میفرمایین، الان دقیقاً همینطوره، ولی برای 10 سال پیشه. و نکته این که میگین که یکی از عزیزان دیگه میگن که یه طبقه جدیدی نوظهور، یه چیزای جدید میخوان. خب قطعاً تأثیر رو ما داره، قطعاً رو ما تأثیر، اصلا شک نکنیم که تأثیر داره. بالاخره یه بخش بزرگی از کار ما اقتصاده، یه بخشی بزرگی از کار ما اینه که بفروشیم. فقط تنها نکته‌ای که دوست دارم بگم اینه که این فضای رنگی شاید مثلا برای یه گروهی همچین جالب نباشه، میگم مثلا چقدر تنده که الان آقای دکتر داشتن توضیح میدادن، بسیار بسیار مورد استقبال قرار گرفت. از طرحهای رایمون بسیار کپی شد، اصلا بی نهایت. شما تو هر مغازه فرش فروشی که الان برید یه رایمون کپی میبینین و یه دونه قالی میبینین که از رایمون و این فضای رنگی الهام یا اقتباس گرفت و بسیار خوشفروشه. خب این خوشفروشی انگیزه ایجاد میکنه برای طراحا، تولید کننده ها. ولی من اون نکته شما رو گرفتم، میدونم جریان حاکم بر هنر الان به سمت ساده رفتن، میفهمم اینا رو، میپذیرم. فقط این نکته هم ممنون، خسته نباشید. خیلی متشکرم، خیلی ممنون از شما. ما به سراغ فرش دوم میریم. میدونم خسته شدیم ولی سریع انجام میدین در واقع. ولی پیش از اون من فقط میخوام یه اشاره بکنم که خب من اول که این فرش شدم یاد کارهای ویلیام موریس افتادم. در ادامه صحبتی که آقای دکتر کشاورز داشتن، یادآوری این موضوع بد نیست که ما در اواخر قرن 19 جریانات و نهضت‌های هنری جدی رو در جهان داریم، به خصوص در اروپا و به خصوص در انگلیس. شخصی به اسم ویلیام موریس کسی است که در واقع آغازگر یک نهضتی است که به اسم آرتس اند کرافت میشناسیم، به اسم هنر و پیشه شاید بشه ترجمهش کرد. و او کسی است که به شدت از فرش‌های کرمان
ایده میگیره و در واقع در مواجهه با فرشای صفوی به خصوص فرشای کرمان حیرت زده میشه و بعداً از اونها اقتباس میکنه و در مهمترین آثاری که خلق میکنه فرشای اولیه که او طراحی میکنه که الان جزو شاهکارهای تاریخ و هنر مدرن جهان هستن، ویلیام موریس در واقع میره دنبال بازسازی یک جهان شگفت انگیزی که تهمایه‌هایی از المان‌های فرش شرقی داره ولی حرف تازه‌ای میزنه. برای من فرش پیش رو به نوعی یادآور هم کوششی بوده که ویلیام موریس کرده و اتفاقا برای معاصرین ما، برای فرش بافا و طراح، شاید مطالعه کارهای ویلیام موریس بد نباشه، چون او از یک جهان دیگه میاد نزدیک میشه به ما، میاد این فرش و این گل‌های زیبای شاه عباسی رو میبینه، بعد میبره در یک کانتکست و سلیقه دیگه‌ای میگنجونه، سلیقه‌ای که شاید امروز ما دنبال اون هستیم. باز به فرش قبلی اگه برگردیم، این سلیقه سازی اتفاق افتاده، دوستمون درست میگن. به حال بخش بزرگی از جامعه امروز ما که حالا میشه گفت جامعه بورژوا متحول ما، اتفاقا با این نوع رنگامیزی، با این شدت رنگ و این در واقع فشردگی طراحی ارتباط راحتی برقرار میکنن و نمیشه نادیده گرفت. به هر حال من میخوام که درباره فرش دوم هم ما به همون ترتیب با آقای ژوله شروع کنیم، اگه محبت کنن تشریف بیارن و نکاتی اگه دارن به ما بگن. در خدمت هستم. یه اشاره خیلی خوبی داشتن آقای معتقدی به موضوع ویلیام موریس. من میخوام بگم که ویلیام موریس حاصل دوره‌ای است از اشرافیگری و اونچه که ویلیام موریس خلق کردش در حوزه‌های مختلف، از کاشی، کاغذ دیواری، پرده تا فرش، برای یک جامعه کاملا اشرافی بود و همون جامعه اشرافی بود که باعث شده همون فرش‌های خیلی زیباست ولی از نظر متریال، از نظر طرح بسیار ساده، درشت‌باف، اصلا قابل رقابت یا برابری از نظر مهارتی که تو این فرشا هست نیست، اما چون حاصل یک دوره کاملا اشرافیگری بود، اینو میخوام ربط بدم به چیزی که ما الان در فرش ایران و خیلی از حوزه ها مواجه هستیم. باعث شده اون فرش ها خیلی در چشم اروپاییان خیلی فاخر، پر جلوه بشه، دوست داشته باشن و عدد و رقمایی هم که در آکشن های دنیا برای ویلیام موریس پرداخت میشه اصلا از تصور خارج. جامعه ایران چه بخواهیم چه نخواهیم، از قبل از هخامنشی بگیم تا امروز، همیشه ما یک جامعه طبقاتی داشتیم. پادشاهان، روحانیون، صنعتگرا، کشاورزا، چه تا بیایم پایین، رعیت‌ها. همین امروز هم همینطوره، یعنی جامعه ما همیشه یک جامعه طبقاتی است. همین امروز هم از زمانی که مثلا شورای حل اختلاف درست شده، اصناف باید در دادگاه‌های خودشون محاکمه بشن. ما اصولا همیشه در خم و چم یک جامعه طبقاتی بودیم. در دوره صفویه که این خیلی به نظر من شدیدتر بود، یک جامعه کاملا طبقاتی و اشرافیگری که بخش عمده‌ای که از فرشایی که در اون دوره خلق شد، مدیون بگم، مرهون بگم، یا خب بدم بوده به نظر من، به خاطر اون اشرافیگری، چه در طبقه حاکم چه اون حکومت‌ها خرده بورژواها در مناطق مختلف، فرش‌های خلق شدن که فقط برای اون زمان و برای اون طبقات خوب بودن، برای عام جامعه خوب نبود. ولی اینو باید یادآوری کنیم که هنر فرش عامترین، مردمی‌ترین و توده‌ترین هنر ایران هستش. اما زمانی که مثل دوره معاصر، مثل 30-40 سال گذشته دوچار یک اشرافیت بیش از اندازه باشه، ما ناخواسته به سمت و سوی میریم که فرش دستباف رو از ماهیت عام بودن، توده بودن و مردمی بودنش جداش میکنیم. یعنی واقعیت اگر بخوایم تعریفی از فرش این زمان ایران داشته باشیم، با غلبه‌ای که فرش‌های کلاسیک شهری باف در همه جا پیدا کردن، یعنی میبینیم مثل کار آقای عسلی، یک فرشی که ایده اصلیش، یعنی اون بنمایه‌های اصلیش که فرش فارسه، در اشرافی ترین شکل ممکن، با چله ابریشم، با خیلی ریزباف و با یک تکنیکی که برای یک طبقه بسیار خاصه، دیگه برای عام جامعه نیستش، طراحی میشه و بافته میشه. این یک چیزی است که ما امروز اگر هر طرحی داریم، هر ایده‌ای داریم، میتونه همین فرشای اشرافی باشه، برای طبقات خاص باشه، برای افکار خاص باشه و همشون قابل تقدیره. این فرش هم که میگیم متأثر از دوره ویلیام موریس هستش، حقیقتا نه اینکه بخوایم نقطه به نقطه، نعل به نعل چه اون فرش رو با عیسی‌خان بهادری مقایسه کنیم. این یه برداشت آزاد، یه برداشت بسیار بسیار آزاد از کار عیسی‌خان بهادری که با تصویر دیدیم این برداشت آزاد چجوری به این شکل رسیده. اینم شاید ناخودآگاه با دیدن کارهای ویلیام موریس بوده یا دو سه تا از آثار او ناخواسته، به خصوص از نظر رنگ و غلبه سبز. آقای معتقدی تا اونجا که من میدونم
چه در کاغذ دیواری ها، پارچه ها، پرده ها، هر آنچه که ویلیام موریس کار کرد، این رنگ سبز به طرز عجیبی جزء شاخصهاش بوده. شاید در ضمیر ناخودآگاه یا خودآگاه این اتفاق به وقوع پیوسته و اتفاقا بله. ولی مسئله که میخوام بهش تاکید کنم، من هیچ وقت دوست ندارم، واقعا هیچ وقت نمیام یک اثر رو با سلیقه و اون چیز شخصی خودم، اصولا فکر میکنم که زمانش زود هستش که بخوام یه خورده صریح راجع به بعضی از آثار قضاوت کنیم. من در برابر هر دو اثری که به خصوص کار آقای پورجهان و اون کار تعظیم میکنم، ولی یک چیزی رو میخوام بگم. در جایگاه یک تولید کننده هستیم، تولید انبوه، یه آرتیست و هنرمند. فرش زمانی که هنر کلن، زمانی که دوچار طبقاتی بشه، هنر هم بخواد عین جامعه طبقاتی بشه و برای طبقات خاص فقط کار بشه، از همون موقع زلالت و افت هنر شروع میشه. میخواد سینما باشه، میخواد عکاسی باشه، میخواد گرافیک باشه، فقط نگاهمون یه طبقه خاصه، طبقه که شاید فقط 20% جامعه هستن، 70% نیستن. اتفاقی که در فرش ایران میفته واقعا غلبه اشرافیگری و اون چیزی است که در هزارهای تاریخ بوده، ولی اون جنبه‌های عام و مردمی بودنش رو ما فراموش کردیم. این رو گذاشتیم کنار، با یک تعریف جدید و یک اتفاق جدید داریم فرش‌هایی رو خلق می‌کنیم. از نقطه نظر من با احترام بسیار زیادی حقیقتا برای هنرمندان قم من قائل هستم، برای فرش ابریشم، ولی فرش ابریشم قم به اعتقاد من دچار یک اشرافیگری شده. نمیخوام بگم بد نه خوب، قضاوت رو به همه واگذار میکنم، اما جامعه اشرافی آیندهش چگونه خواهد بود، به کجا خواهد رفت و سرنوشت این فرش به کجا خواهد رسید در 10-15 سال آینده در جامعه ایران، این رو همیشه بهش توجه داشته باشیم. وگرنه خب من هیچ اثری رو به خودم اجازه نمیدم بخوام بگم بده خوبه. یه وقت داوری باشه آقای پورجهان، جناب آقای بیگی، در یه جریان داوری باشه، خب آدم باید رأی بده، خب اونجا چاره‌ای نیست. ولی وقتی داریم آزاد بررسی میکنیم، هر کدوم از اینها در جایگاه خودش زحمت کشیده شده، فکری پشتش بوده و هر اثری حداقل از نظر یه نفر قابل احترامه، اونم صاحب اثره، این دیگه حداقلش. پس به احترام کسی که اون اثر رو خلق کرده ما هم به فکرش یه احترامی بگذاریم، حالا اینکه در اقتصادش موفق هست نیستش اون به جای خودش. برای همین من تقاضا میکنم چه آقای پورجهان رو چه آقای بیگی رو به خاطر این فکر آزاد و جسارتی که داشتن یه بار دیگه تشویقشون کنیم. خیلی متشکرم. سپاسگزارم. بنابراین من فکر میکنم اگر آقای پورجهان همچین چیزی رو مثلا خلق کردن یا آقای محمد بیگی برای یه طبقه خاص تولید کردن، برای همه تولید نکردن، یعنی اون طبقه خاص ممکنه 10% باشن. چنان که ما تو دموتکس آلمان سال گذشته وقتی نگاه کردیم اصلا چیزی به نام فرش ایرانی برنده نشد. چرا؟ چون هنر انتزاعی بود. مثلا یه نمونهش از موزاییک الهام گرفته بود، موزاییکای خیابون رو در نظر گرفته بود، اون حالت برجستش رو در نظر گرفته بود، بعد اومده بود رنگامیزی کرده بود که از نظر من خود من خیلی مسخره بود. میگم یعنی که چی؟ چرا؟ چون میخواد یک قیمت فوق العاده پایین باشه، دو مردم مصرفگرا باشن، اینو 3 سال بندازه اونور یکی دیگه بخره. خب پس روند کلی بازار تو دنیا با روند ما بسیار فرق داره. اما اونچه که مهمه فرش قم، که من اصلا خودم جز فرش قم نیستم استاد، ولی خودتون میدونین مرتباً بر تزییناتش اضافه میشه و برای یه قشر خاصه، برای همه مردم نیست. برای همینم میبینیم که توی تهران مثلا تو منطقه 1 شما فرض بکنید که پالادیوم رو میبینین، صاحب قرانیه رو میبینین، فرمانیه رو میبینید که چرا اونجاها میزنن، چرا جاهای دیگه تهران نمیزنن؟ به دلیل اینکه یه افراد خاصی دارم خرید میکنن. من اینو فقط می‌خواستم. خیلی متشکرم، مرسی. و البته اشکالی هم نداره، یعنی در واقع نمیگم اشکالی داره. البته ما با ایشون موافقم که دیگه از حد که بگذره دیگه شور میشه. خب ببینید همین بحث اتفاقا همینه، ما اتفاقا به دنبال همین دیدگاه هستیم و این تنوع. هر کدوم از این کارا میتونه جای خودش رو داشته باشه. مهم اینه که به لحاظ طراحی، به لحاظ رنگ‌آمیزی و کمپوزیسیون و اون بنیان‌های اولیه فرش چیزی باشه که بشه فرش ایران گفت.
اشاره خیلی خوبی داشتید. همین اخیراً همون نمایشگاهی که در دبی بود و آقای صمدزادگان کیوریتورش بود، ما 1-2 ماه پیش اینجا جلسه رو گذاشتیم. اتفاقا بحث این بود، یعنی فرش از یه جایی به بعد شده رسانه‌ای در دست هنرمندان معاصر که یه آلمانی یه فرنگی میتونه بدون توجه به تاریخچه‌اش، بدون توجه به تمام این سنت و زیبایی که قرن‌ها برای ما با ارزشه، میاد باهاش اتفاق جدید رو رقم میزنه و اون هم حق داره، چون اصلا رویکردش یه هنر معاصره و اون موزاییک هم قطعا در کانتکست خودش قابل بررسیه. خیلی ممنون از نظر شما. من خواهش می‌کنم که آقای دکتر کشاورز دوباره به ما بپیوندن اگر که نکته‌ای هست که فقط میکروفون محبت کنید. جناب معتقدی تقریبا تمام اون بحثی که در واقع در مورد این فرش بود به درستی فرمودن. خیلی یادآور جنبش هنرها و پیشه ها هستش. جالبه که توی قرن 19 هم که توی صحبت‌های پیشین من گفتم، وقتی که اروپا انقلاب صنعتی رو تجربه میکنه و شهرهای جدید شکل میگیرن، اون جنبش احیاگرانه به وجود میاد. ایده پرداز این کار یک فیلسوفی به نام جان راسکین که در واقع میاد اول عضو جنبش پیشا رافائلیا هستش، میخوان برگردن هی به دوره گوتیک، هی میخوان برگردن به دوران پیشا مدرن. یعنی مدرنیته اون ناخرسندی هاش انقدر فشار آورده به جامعه قرن 19 هم که گروه های متعددی شکل میگیرن، چه شاعرها چه هنرمندان، که هی میخوان بازگردن به اون دوره. یکی از چیزهایی که راسکین بهش اشاره میکنه، میگه در دوره گوتیک یک عاطفه گرایی وجود داشته و ما اون رو از دست دادیم. انسان ها با هم دیگه روابط بسیار خوبی داشتن، مدرنیته اومده همه اینا رو از ما گرفته. اتفاقی که میفته چه توی همون جنبش هنرها و پیشه ها که خب جریانات سوسیالیستی هم توش هست، مثلا در واقع ویلیام موریس یک کتابی داره در آن آرت اند سوسیالیسم که در مورد هنر و سوشالیسم یا سوسیالیسم هستش و میگه هنر رو باید ببریم تو، اتفاقا میگه هنر رو باید ببریم تو طبقه کارگران و تبدیلش کنیم به کار. و یعنی خیلی ایده های سوسیالیستی داشته اتفاقا ویلیام موریس و اصلا اینجوری اشرافی‌گرم که نبوده، هیچ خیلی سوسیالیست بوده و کتابی داره در این مورد. بنابراین تلاش میکنه که از هنرهای پیشا مدرن استفاده بکنه و ببره توی به خصوص صنایع دستی استفاده کنه. این فرش به شدت یادآور اونه. اما یه نکته دیگری هم داره که صحبت‌های آقای پورجهان هم بودش. ما توی همون آرت نوو که میگیم توی مکتب وین آرت نوو، کسانی مثل گوستاو کلیمت برای اینکه اون فشار مدرنیته رو بگیرن رو میارن به نمادگرایی، یعنی نمادگرایی و تزیینگرایی رو با هم ترکیب میکنن. تو صحبت‌های هر دو بزرگوار بودش که سعی کردیم از نمادها استفاده بکنیم. پرنده رو به شکل نماد من میبینم و این رو میارم در قالب تزیین میگذارم. یعنی نمادگرایی و تزیینگرایی وقتی با هم دیگه ترکیب میشه، یک جریان دیگری رو در برخورد معاصر با فرش شکل میده که در این دوتا اثر دیده میشه. در بسیار از آثار دیگه هم وجود داره. پرنده ها اینجا نماد هستن، در این حال تزیینات رو به خاطر میارن. این که فرش مال طبقه خاصی هم هست، بله، در واقع از توی همین آرت نوو حتی نقاشی رو به سمتی بردن که مثل یه تیکه جواهر باشه و فرش هم از این به بعد تبدیل میشه به یه تیکه جواهر. میخواد در واقع به عنوان یک جواهر خاص، یک اثر خاص بدرخشه، نه به عنوان یه کاربردی یا در واقع چیزی که مثلا عمومی تر باشه. خیلی متشکرم. بازم تشکر. توی آثار هنر ما که هنرهای سنتی و صنایع هستن، یه ویژگی‌های خوب که این کار رو میتونه شاهکار کنه و متفاوت کنه، شما تو فرش صفوی هم می‌بینید و تو این مسئله بک‌گراند هست، یعنی میزان نقش‌مایه‌هایی که شما می‌بینید و اون فضای نگاتیو. وقتی که این دوتا به درستی تقسیم بشه در فضای فرش، شما به راحتی باش ارتباط برقرار می‌کنید و به راحتی چشم شما میچرخه و همین فرش واقعا نمونه عالی از همین تفکر درست دیزاین و طراحی که میتونید شما به خاطر این فضای تیره منفی به راحتی این نقش‌مایه‌ها رو ببینید. به همین خاطر فکر کنم الان نوبت آقای خوشگفتاره که در مورد طراحی این فرش با ما همراه باشن. خواهش می‌کنم. حالا من خیلی سرم نمیشه بعضی چیزها رو، من گفتم من یواشم آقای مقتصدی، ببخشید. دوستان، من در خصوص قالیه های پورجهان یه نکته رو عرض کنم. ما قالیه ها رو از نظر طراحی چند دسته میکنیم. قالیه‌ای که به صورت مفهومی و در واقع معناگرایانه طراحی میشن، من اینا رو تشبیه میکنم به یک بیت شعر. یعنی وقتی که یک شعری رو چند نفر میخونن یا یک قصیده ای رو چند نفر میخونن، هر کدوم از اینها یک برداشتی میکنن. ممکنه که نفر اول بگه که خب این یک نوشتار موزونی هست، دومی بگه که خب این یک نوشتار مفهومی است و یک
معنی و مفهوم خاصی داره. اما نفر سوم بیاد بگه که بک‌گراند این و علت به وجود آمدن این شعر یک قصه ای هست، یک داستانی هست و در واقع اینجای موضوع هست که ما مبتلا بهش هستیم. طرحی که آقای پورجهان زحمت کشیدن و طراحی کردن در واقع یک قصه و یک داستانی پشتش هست که همونجور که خودشون فرمودن در سالن پایین، یک جوری نجات و آزادسازی پرنده‌ای هست به نام بته. یه مفهومی که ایشون از بته دریافت کرده این هست که این پرنده در اسارت هست و آقای پورجهان اومدن با در واقع آزاد کردن این پرنده ها به صورت یک ترکیب بند یا یک واگیره. در واقع ما واگیره ها رو به چند دسته تقسیم میکنیم: واگیره برگردون، واگیره پشت دست، واگیره سرهمسوار. آقای پورجهان اومدن با یک واگیره پشت دست سرهمسوار و این مفهومی که به کار بردن و آزادسازی این بته ها یک معنی رو و یک پیامی رو به بیننده القا کردن که بیننده بفهمه که میتوان با یک المانی خیلی ساده یک مفهوم خیلی رسایی رو به بیننده انتقال کرد. فقط ای کاش آقای پورجهان این بته‌های حاشیه رو هم آزاد میکرد. ما تنها رنگ مقدسی که شاید تو خیلی از فرهنگ‌ها به عنوان یک رنگ مقدس ازش یاد میشه رنگ فیروزه‌ای هست و من این آقای ویلیام موریس رو اسمش رو فکر کنم اینجا شنیدم. عذر می‌خوام البته. ممنون، اشکالی نداره. آقای دکتر ما در خدمت شما باشیم. شما از ظن خودتون مسیری رو رفتین که به هم رسیدید. اتفاقا خیلی جالبه. خب خسته نباشید جناب پورجهان، لذت بردیم. من عرض زیادی ندارم در مورد این طرح چون خیلی خوشم اومد از طرحش و قشنگ به نظر اون خصوصیاتی که از لحاظ محصولی به نظر من میرسه توی گردش چشم داره. 15 تا موتیف رو تکرار کردن توی یک نقش خیلی قشنگی که با داستان خیلی زیبایی که فرمودن. خواهش میکنم از جناب آقای محمدی، آقای دکتر بخش، آقای دکتر نوری، عذر میخوام، در مورد ویلیام موریس صحبتی شد. من میدونم که ایشون ماشاءالله تو این قضیه خیلی اتفاقا استادن. شما بیاید کوتاه در آره بیاد حالا اگه شد. من با آقای پورجهان خب رابطه عاطفی خیلی قوی دارم، یعنی من شاید 4-5 تا از کارهای ویلیام موریس رو به ایشون دادم، مثلا ایشون کار نکرد. به خاطر اینکه اطمینان پیدا کنم این رو بر اساس آیه الله نور السماوات و الارض ایشون اون موقعی که می‌خواست بکنه، یعنی این بحث تاریکی و نور رو اصلا فلسفه‌اش رو ما با هم که مذاکره می‌کردیم روی این. من از خانم طراح پرسیدم که شما ویلیام موریس رو میشناسی؟ گفت اولین بار اسمش رو شنیدم. از ایشون سوال کردم که طرح‌هاشو دیدین؟ گفتن نه. من شاید جز اولین نفرایی بودم اون کار آقای ویلیام موریس رو اول تو اصفهان دیدم. یکی از دوستای از آقای دردشتی اینو کار کرده. حتی به ایشون گفتم، ایشون منکر این شد. عکسش رو نشون دادم. گفتم این کار قبلا تو اروپا کاغذ دیواری شده و کف چیز کارشه. ویلیام موریس در فرهنگ بافت ما تاثیرگذار بوده. مخصوصا رنگ قالبی که استاد فرمودن، سبز و آبیشو. الان من خودم دارم یه کاری رو دارم انجام میدم، به خانم دکتر نوید این کار رو نشون دادم. ایشون به من گفتش که چقدر این جالبه. الان اون کار رو اگر به شما نشون بدم داره طراحیش انجام میشه، جسارته. ببینین این یکی از کارهای ویلیام موریسه، دارم انجامش میدم. ممکنه این توی بازار خیلی چیز نه. مضافاً این که آقای پورجهان، اونایی که با سبک و سیاق آقای پورجهان آشنا هستن، آقای پورجهان عموما کارهای مفهومی تولید میکنه. حضرت عالی که در گروه داوری بودین آشنایی داریم، بقیه دوستانم میدونن. آقای پورجهان خیلی دنبال فروش تجاری نیست و با این سبکی که این که رفته، من اطمینان دارم که اگرم که مثلا ذهنی گرایش پیدا کرده به سبک آقای ویلیام موریس اینجوری نبوده. مضافاً این که آقای ویلیام موریس تمام این گربرگ هایی که میره گربرگ ها پهن است و با این یه فاصله ماهوی داره. ان شاء الله اگر
اگر یه چیز باشه، شاید اگر که دایه این رو داشته باشم، کسی هستم که بیشترین تحقیقات رو روی فرش پولونز و ویلیام موریس تو ایران داشته، خود من بودم. منتها حالا این یه بحث مجزایی رو میطلبه که یه روزی در خدمتتون باشم عرض ادب. خواهش می‌کنم. خیلی ممنون از لطف شما. ما در جمعمون آقای دکتر حاجی زاده رو داریم، معمار. من می‌خواستم خواهش کنم اگه زمانی شما یه چند کلامی در مورد فرش‌ها و دیدگاهتون نسبت به فرش معاصر بفرمایید. مرسی. سلام عرض میکنم خدمتتون. البته من آرشیتکتم، دیزاینر فرش نیستم، ولی خب به هر حال از اونجایی که به هر حال کار ما با دیزاین ارتباط داره، من نمیدونم چقدر کوتاه میتونم صحبت بکنم که خیلی باید کوتاه صحبت بکنم، ولی اول نیاز دارم که یک متنی رو بخونم برای این نمایشگاه. این متن در واقع نوشته خود من هستش، در سال 1380 به چاپ رسیده و یک متن منظومه که آقای دکترم راجع به شعر اشاره فرمودن. شعر نیست ولی یک متن منظوم. شهری گم شده، شهری گم شده با این نشانه، هر صبح تاریخ از آن بانگ رعدآسای والمرسلات به گوش میرسد. به یاد آور که زندگی باد است، طنین تکرار، دعوت نیست به سخن، تنبیه است به بیداری. خوشا بر آن که چشمش بخسبد و دلش نخسبد، و بدا بر آن که چشمش نخسبد و دلش بخسبد. بنگر داغ کبود و سیاه را، دستهای شاد و بزرگ را و دلهای سرخ و گرم را، و بشنو فریاد بشکوه تر از آوای تندر را. از این پاسدار حرمت انسان در این خانه بزرگ تمدن و در جاده تاریخ بنگر بت‌ها و تندیس‌های شکسته را که سروده مفتون امینی است. اعلامنامه او را بخوان. به شفیع کدکنی میگم شاعر بزرگ خراسان، سخن تلخ تو اخطار تاریخ است. روزگاری بود میگفتم این زمین بی آسمان آیا چه خواهد بود، وین زمان در زیر این 7 آسمان بی آرمان آیا چه خواهد بود. آنچه بیرق بود باد بی مروت برد، درد اینجا نیست شاعر بزرگ. آنچه ماند الف استقامت است که تو تبارش را میشناسی. عقده ها را در لباس عقیده بهانه کردند و باد شدند برای ویرانی این شهر. و این سبزی نهفته میوه صبر ایوب است. ظفر نهفته نیز از قرب مقام صبر و انتظار سفری است به خویش، از خویش به خویش. و الی آخر که من تا اینجا استاپش میکنم برای این مرحله. سپاس. خیلی متشکرم. چند تا نکته هم به ذهنم میرسه که خیلی برام جالب بودش تو این جلسه. اولا اینکه خب فرش یک ماجرایی است که از تکرار به وجود میاد و تکرار در بحث آرت برای ما دیزاینرها یعنی تولید کننده فضا. مهمترین ماجرای به نظر من فرش، حالا اصلا من موضوع ایرانی بودن یا خارجی بودن فرش یا کجایی بودنش نیست، اتفاقا میخوام به این نکته اشاره بکنم، تکرارشه. و در واقع ما یه موضوعی رو من مطرح میکنم به نام frequency to create a space، یعنی تکرار برای خلق فضا. به عنوان مثال میخوام خدمتتون بگم الان اگر هممون با هم دیگه دستمون رو این شکلی بکنیم، این تولید موزیکی که یک نوت تولید میشه تولید فضا میکنه. بنابراین این موتیوایی که کنار هم دیگه هستن به نظر من تولید میشن. نکته دوم در مورد هنر معاصر خیلی صحبت شد و من اتفاقا به دلیل دیدگاه صحبتی که شد مدت‌ها به خاطر آقای دکتر اصلی من امروز موزه اومدم. اصلا من موزه نمیام به خاطر اینکه بر اساس تفکرات پاپ آرت خیلی اعتقاد ندارم دیگه موزه بیام، چون موزه جای اشرافاست و من از اونجایی که خودم رو اشراف نمیدونم و احساس میکنم که باید
در جای هنر ارائه بشه برای همه مردم، نه موزه ها که در موقع آقای دکتر اشاره کردن یه جوری به اوایل بعد از انقلاب صنعتی و اینا، بعد از اون ماجراها بود که در واقع هنرمندا راجع به این فکر کردن که چرا اصلا یک اثر هنری باید در موزه ارائه بشه؟ آیا نمیتونه یک اثر هنری در طبیعت ارائه بشه یا یک اثر هنری با یک اکشن پینتینگ خلق بشه؟ چرا اصلا باید در یک بگن دست نزن به این اثر هنری؟ و بنابراین خیلی از هنرمندان مثل اندی گولدورتی و کسای دیگه آثاری رو در طبیعت خلق کردن که عمرشون چند ثانیه بود، نه و این آثار فروخته میشد به قیمت‌های بسیار بالا، نه اینکه فکر کنین آثاری در واقع و یعنی به مارکت هم وارد می‌شدن. بنابراین این هم نکته دوم. نکته سوم من به نظرم میرسه که خب ما به عنوان من استاد دانشگاه هستم و بیش از 25 سال سابقه تدریس تو خارج از ایران و ایران برای تدریس دارم. الانم در خارج از کشور استاد هستم در دانشگاه هریوتوا توی امارات توی دبی. یک موضوعی که در واقع ما بحث میکنیم راجع به معاصر بودن اینه که من به نظرم میرسه که ما به جای اینکه آفر بدیم به دیزاینرامون باید بذاریم خودشون باشن، چون که هنر در دوره معاصر از اینکه فرش قم و فرش اصفهان و فرش تبریز و نقاشی نمیدونم کجا و منبت‌کاری کجا خارج شده دیگه. فرد مال آقای جهان‌آراست، فرد مال آقای عسلیه، این آرت مال منه، این آرت مال فلانی. بنابراین مکتب‌ها تبدیل شدن به اکسپرشن شخصی تک هنرمندا و به نظر من زمانی هنر ما میتونه موفق باشه که از این که فرش قومه خارج باید بشه. به نظر من میگم من تخصصم فرش نیست، ولی از اونجا که ماجرای هنر در کل یک ماجراست خارج بشه و اون ماجرایی که اشاره کردن آقای دکتر، من اسامی رو ببخشید خیلی متوجه نیستم، روایاتی که پشت فرشا هستن که خیلی وقت در فلسفه این موضوع اومده و اون مرگ مؤلفه دیگه. هنرمند نباید وایسه پای اثرش و اثرش رو توضیح بده. اینکه چه شکلی با من ارتباط برقرار میکنه اون روایتی است بین ابژه و سوبژه و یوزری که در واقع در این موضوع رو داره مشاهده میکنه و میخواد بخونه موضوع رو و هر کسی برداشت خودشو و این اتفاقا تعویل درسته. این چیزی که اتفاقا یونانی ها، حالا من میخوام کوتاه بگم فقط یه نکته، یونانی ها در واقع اون اوایل اولین فیلسوف تاریخ تالس و دوستان تالس سعی کردن که آرخه جهان رو شناسایی بکنن، هم که آقای دکتر گفتن از وحدت به کثرت، از کثرت به وحدت، میخواستن از این کثرت به یک وحدتی برسن به عبارتی و موضوعات مختلفی رو مطرح. تالس گفتش آرخه جهان آبه، نمیدونم شاگردش آناکسیماندروس اومد گفتش آرخه جهان آپیرونه، گفتن آپیرون چیه؟ گفت نمیدونم. بعد اون شاگرد اون اومد گفتش آناکسیمنس گفتش که آرخه جهان حواس و چیزای دیگه و به یه چیزی رسیدن به نام incommensurable، یعنی امر قیاس ناپذیر و اصلا گفتن هیچ چیزی رو نمیشه قیاس کرد با چیز دیگه، تا اینکه در دوره معاصر کسایی مثل گادامر و اینا اومدن، در واقع هایدگر و گادامر و اینا اومدن بحث در واقع هرمنوتیک رو مطرح کردن که میشه یک اثر رو نقد کرد در جایگاه و ما باید برای نقد اثر اصلا من نمیتونم بگم این ویژگیش اینه و اینا، باید در جایگاه فرد و جایگاه محیطی خیلی عوامل دیگه دست به دست هم میده که ما بتونیم یک اثر رو نقد بکنیم و در واقع امر قیاس رو براش به وجود بیاریم. من فقط فکر میکنم که هنرمندای ما باید خودشون باشن و بتونن و ابداع کنن. مثلا من در بعضی از نه اینکه امین دوست منه، آقای کار عسلی رو من به واسطه اینکه رابطه دوستی که با ایشون دارم اصلا اینو نمیگم، من یک بدعتی رو توی اون فرش دارم میبینم که احساس میکنم شاید اشکالات زیادی هم داشته باشه که من بلد نیستم اونجاشو، ولی من به عنوان یک کسی که با دنیای آرت ارتباط دارم فکر میکنم اینقدر ابداعات زیادی اون اثر داره که
میشه بهش بالا پر داد که بذاریم اون هنرمند در اکسپرشن خودش جلوتر بره تا ببینیم چه بیان هنری رو میخواد داشته باشه. مثل سرکار خانومی که فرمودن توی نمایشگاه آلمان اثری رو دیدن که انتزاعی و فرش شده و اینها به وجود اومده. به هر حال از اینکه در جمع شما بودم خیلی لذت بردم و استفاده کردم، مخصوصا از فرمایش اساتید و سپاسگزارم. ممنون. خواهش شما 4 رو بگین که شما دست بزنید. خب دوستان خیلی خیلی ممنونم از شما. روز دوم رویداد سرنخ رو با هم سپری کردیم. مرسی از حضورتون. فردا منتظر شما هستیم که ادامه بدیم. ممنونم از حضورتون. خودتون تشویق کنید و بریم برای پذیرایی. خیلی ممنون از حضورتون.